سلام، به کانال دری داکیومنتریز خوش آمدید. تا آخر ویدیو با ما همراه باشید و از دیدن این ویدیو جالب و دیدنی لذت ببرید. آیا میدانید که هزاران سال پیش بدون تکنولوژی مدرن اهرام عظیم مصر چگونه ساخته شده اند؟ اهرامی که هنوز هم بعد از هزاران سال یکی از بزرگترین معماهای تاریخ بشر به حساب می آیند. در حاشیه شهر قاهره مصر 3 هرم عظیم است که بیش از هزاران سال هنوز هم چشم جهان را خیره نگه داشته است. این 3 هرم متعلق به 3 فرعون بزرگ آن زمان می باشد. اولین این هرم به اسم هرم خوفو یاد می شود که بزرگترین هرم مصر است. این هرم در حدود 2580 سال قبل از میلاد ساخته شده و ارتفاع آن به 146.6 متر می رسد. دارای 3 اتاق داخلی و گذرگاه بزرگ می باشد. این هرم ساخته شده از حدوداً 2.3 میلیون قطعه سنگ می باشد که هر قطعه سنگ آن بین 2 تا 15 تن وزن دارد. دومین هرم به اسم هرم خوفو مشهور است که دومین هرم بزرگ مصر به شمار می رود، اما به خاطر موقعیتش از هرم خوفو بلندتر به نظر می رسد که حدوداً 2550 سال قبل از میلاد ساخته شده است و ارتفاع آن به 143.5 متر می رسد که مجسمه مشهور ابوالهول نیز مربوط به این هرم می شود. و سومین هرم به اسم هرم منقره یاد می شود. کوچکترین هرم در بین 3 هرم است. حدوداً 2510 سال قبل از میلاد ساخته شده است که ارتفاع آن به 65.5 متر می رسد و در داخل آن مجسمه های زیبا از شاه و ملکه ها کشف شده است. اهرام فقط مقبره نبودند. مصریان باور داشتند که پادشاهان بعد از مرگ به زندگی ابدی می روند و این اهرام راهی بودند به دنیای بعدی. اما سوال بزرگ این است: چطور با ابزارهای ساده اون زمان این همه سنگ ها را بلند کردند و به این شکل بنای ساختند؟ تا امروز هیچ کس دقیق نمیداند. نظریه هایی است از رمپ های عظیم گرفته تا کمک گرفتن از صدها کارگر ماهر، ولی هنوز هم برای دانشمندان پر سوال است. در کنار اهرام مجسمه اسرارآمیز ابوالهول قرار دارد، شیر با سر انسان که معلوم نیست دقیقاً چی وقت و چرا ساخته شده است. اهرام مصر فقط بناهای سنگی نیستند، آنها نماد از نبوغ، هنر و قدرت یک تمدن کهن هستند و هنوز هم رازهای زیادی در دل این غول‌های سنگی پنهان مانده است. اگر دوست دارید بیشتر درباره اسرار و حقایق تاریخ بدانید، حتما ویدیو را لایک نموده کانال را سابسکرایب نمایید و در کامنت نظریاتتان را بنویسید. ممنون که با ما بودید. تا ویدیوی بعدی، بدرود.